بیا هلا خانم نه ماما بیا رسیدنی مالی بیارش بیا تو نیاز ببینی من بالا بالا نانی تو بس نه سیب زمینی نه ماما این برده گوجه برده بیا این گوجه برده مافیا کاهو هیچ راه داره از اونو همینو برده او هیچ نگاه اما جو اینو نزدی؟ میخرم فعلا برو بده اینو به مامان جو مامی چه؟ باشه اینو بده به مامان جو از ما به تو بیاره نه باید ما به تو بیاره این انجیره چه بده؟ نه اینو؟ پسر؟ این باید که همشون کنیم؟ همشون چی خریدی؟ چی؟ یکیشو برای چی خریدی؟ اون یکیو؟ ماکان برای ماکان؟ یه دونه میدی به ماکان یکی برای تو یکی نصفش کنی یکیشو بدی به ماکان موزه باش برو فعلا نرو بالا تا بریم مسئله رو بچیم جانم فعلا برو بعد هم برو از این فعلا بریم تا آخر بعد قول بدم که چی؟ بریم ماکان؟ چرا میخوای بریم ماکان؟ خورما رو خب خب ماکانم بیا پیش من دوست باشه خب بعد خورمایش هم
ما هم دیگه خورمالو بخورین؟ باش پاشو برو. بیا بدون اجازه من اینجا نری خود؟ نه خود نخواد؟ بدون اجازه من اینجا نرم حالا میتونی بالا اینه زنجه بده با ما پاشو دونه خدا دیدونی؟ کدوم مال توه؟ دیگه با هم بکن برو حالا هر کدوم تو خوردی بخور برو بیا قول ماما میتونی از اون ور بدی برو از اون ور بدی بذار دیگه بیارم گریه نکن گریه نکن سیم خاطر همیره نده برو خب هی گفته اسمسونه تو شو نگاهی خیلی آنها بیچه شوی شو بمند یا چه اتفاق ورده شونو بدم میخوام ناراحتم اصلا گچه ایدی گچه دوباره مام کی زنگ خیلی هر زدی موقع زیاد زنه مام کی زنگ زدی بعد دوستو گویه پیا قریبه هونه یم گویه ماهی سیبه هی پاکی که مامورو بعد دوستو کاکاومه یکم رو ماهی نستیم پاکه کم با هم حرف زیم بعد واسلش کسی کو بری بدنش دستی بشه بو ماهی بهش یا ماهی چقدر بهش یا بعد ره همون ایدی همون موقع سر رسید به که یکی دارم مثل دیش ها سیگی دیش مزرعت خواهی که مزد خواهی میشه مزد خواهی کنه چه فعلا مزد خواهی در چه ولی علی دلمونه که سر هیگو بابشین تطلا تبسونه الله سبیل اطلاق تبسیم نیا بخوام اما تسلیم چه خیلی خب اینی ازت تکنم ازت ما یکی هی هندلش کن باشه من خوش متوجه نیستم که یکی باید بگو الان یکم بگو آقا اون میره بعد که یکم یه چی بخور نباید گوش بگیری خوش اینجوری چرا ما؟ نمیدونم چطوری هم مرده خب مثلا مرد جماعت همو خوشه و غرورش خوشه و غیرتش مثلا اگه مثلا این چیله بفهمی هیچ کار میکرد نگاهی بی غیرت نگاه بی غیرت باید ریشه اصلی نپیدا کنم باید بینم من کی هی مثلا اینطوری کنه به نظرت کیه؟ اونم شماره نباید این پیگیری کنه باید شکایت کنیم در کاکایلی که در نلش داریم حرف بزنم و ما هم به اومه امی رو چه باز میگم ما هم اومه بیام دیگه زنگ و ایدی نزام باید صحبت نکنم ما کاکایلی بیشی ها چرا نونم با خدا چه کنم خیلی گنگو بشی گنگو بشی همه نشستم الکی ما مثلا آقا امام نشستم خب چند وقت که این دنیا هر قصه میدراره جرا چون دورم هر نه خواهم میگه باید چشه با مشکل حل کنیم با ریشه اساسی مشکل بجوریم انده دونی ایدی خوش با دوران خوبه با خون مثلا خوبه وقتی یکی ایچونه مثلا زنگ نیشه زنه ایتوری رو بود نما گوش کن نه دیگه خواهش بین یکی رو خراب کن نما توری کنه مثلا با خدا یه چیز عجیب این طرف کاری کنم فاطمه جانم خیلی تقییدش روش کنی؟ به ایدی؟ نه بس همین کار کنم بس همین کار کنم که دیگه یه تقییدی هست بسون اگه ولاد زیر تقییدش سریع بشه تلق بسون درد نمیکنه بخواهی تکرارش کنه بازن ما همین کار کنم چون
روش خیلی رفتی صبح کاری همین ندی؟ دل سوختن تو کاری بردن دل تو دوشی سوختن مثلا دارم باید زندگی کنم ما مثلا خدایش چه بیا ببینم آقا درسته یه بدیلی داره خب ولی خیلی خوبی هم داره مثلا همین که دوار به اذیت میکنه باید بینم چی کسی خواست زنده رو خراب کنه آقا خیلی نه خبرم نکیه یک ویدیو منم یک ویدیو ترتیب شدرم نکیه منم این کارم که انجام نه پرو کنم شام هون آواده خوش بود مثلا کی یعنی زینبه کیه یعنی واقعا زینبه هی برداری بری سفر بری هر داری با خود بری امون روزم دایی ایدی من گفت من نمیباردمش به چه مخواد بره؟ با دوست داره به امام رضا یا امام رضا و امام رضا بیا زندگی تنه خراب کنه؟ شاهنی بود نه؟ ساتم نبود قضاوت کردن خیلی چیز بده چون چند بار هی دخالتی که سی گم ماما زنده داشت کنی ماما جانم یعنی آشه که درست نفیسه نه زنده داشت و هیگون زنده داشت هیگون مامان نفهمیم نه بابا این کیه؟ مرزه بابای بابایی نه ها بابایی نه بابای بابایی بابای آقا رشید نمانه آقا ها من دوش چی که؟ بابا هندونه بیا انا زای نیزی بابا کنه کنه میافسان آنچه اونو میافسان سر مسرایی بابا نمیتونم بابا دست در من ای بابا بده که نفسان کرد نه بشور بیا اینم باش ما حالا بیدم او رو یا منو ایشه بیا تا دورم خور ایشه بیا تا خونه که اولی نم زنگ هزه خدا بر بابا جون برام هندونه گرفتی گو مامان بابا الان میام اگه داشتم برات میگیرم دست در نکنم در سنت پای تو رایشی آجی حکوم بسرم بزرگی صبح با مامانی رای این اون فرق داره باید سنگت کنی؟ نه نه باید جونا این اون لکتیسه این نورا مخدا ها؟ این اون لکتیسه این همین هفته بگیم؟ نونی؟ حالا نوشی سری بود البته من دونه چندی پیزم نور با تو بیون بانون تنیگه خب مورد منتظی آشتو من بیا هم برو ما کرمی کردیم ما کردیم چه دست ما نه دست مون بابا دوی چی تو بیاسی؟ چی خواستی؟ ها؟ باش تلفن باید چی بسید؟ چی خواستی؟ هندونه؟ هندونه گرفت آقاتون برای فعلا نیست رفته به آقای بگی بیاره آقای خوب بیارنش خوب باشه چند یکی بیاره برای دختر شگام سی تلفن شو ببین از چش بیاد؟ چه تل روی ها؟ تل روی من کچی نگو بگو من چی رو بیده؟ بعد رو فکر کنم علی مونه شد بی ها؟ من فکر کنم علی درومش بگیره نه هم همه داخل رو فکر کنم هر فرده زیرش علی محمود روی
نمیتونیم مثل خوشیم گاهی نگرد تو خیلی ناراحت نیست فردا اصلا گفتم یا آراز لکه ادراری با هم نگذاشته که ناراحت بچی بود نه خوب کاری کردی بودی خب یو الان آقا چه من نباید بپرسیدم قبل از اینکه بخوام بزنه یا مثلا چه نه من نباید بیا بپرسم آقا کی مونه میگه من چی گفت میگه یکی داره زنگ میزنه یکی داره تهدید چی که زنگ میزنه به چی گفت ما فاطمه با زنگ بزنیم چه نکی گفت من باید گوش بگیره جو نمونده من گوشان بر آموشه چی گفت نه بر آموش نیستم کار نورین که کیه 1000 دفعه فاطمه گم بابا گم یه کتانی لفتر اگر دیگه واقعا زندگی با یه قانونی بوده یا بشی 100,000 بار طالبش نیو گفت مردم ولی هم خب تب مقصر خودی بابا و ما چند بار 1000 بار گفتیم که چه او حواس به جمع کن حرف مردم همه چی هستن حرف مردم میگن حسین میدونی چه نه با ایگم با یکی زنگش زنه مثلا آقا یه بنده خواسته خوش رحمانی که زنگ بازم مرد ایگم غیرت داره خب بابا سر کسی و اصلا مو زنگ از دیدم گفتم ایدی مونه شام فلان چیزه وقتی بیایی او رو من نباید بیایی سوال کنه من نباید بیا بپرسی یا همین تو هر کاری که دلش خب خواسته بعدی که من همون میوام این فکر بد کنونه خب الان چی بکنی؟ خب خیلی خواستم همونه که سرا اون کاری که واش با کسی حق نارده به ایراد خب نه تو تصمیم تو چه ما ایگم با بینام کیه که بلایل آقا دوباره ایگم ایدی نه خب یکی دیگه آقا یکی دوما میزنده ما اگه دوباره بخواه اتفاق و اصلا خود سنگ سر سنگ من میگم با عامل اصلیشه پیدا کنم که بینام من کیه که اتفاق اصلی میبرد چرا؟ ما یه نیگم حالا بازم بابا میل با خودی ولی بابایی به نظر ما شکاکه کسی هم که شکاک بود نیگو باید زندگی بود یه نظر منه حالا بازم خود بهتری دونی به فاطمه آقا یقانه تا حدودی که ما الان سر شناخت داشتیم و ایدونو یه آدم شکاکه نوچه تا حالا بقول خود چند بار از این برنامه سطح درارو و ناراحتی و نامیدی تا که بعضی موقع میبینه با موی بود ولی خب مو گفتم طور نبید زندگیشونه بکنه شاد بود ولی الان که بیا خودتون با زبون خود دوری ایگی تو میتونی باید زندگی کنی به نظر ما یا جدا بود یا اگر هم جدا نیبود بابا دیگه اصلا دیگه بابا ایدی چه کرده که فلانی چه کرده پر آمش چه کرده که دور آموش رای که دور آموش نو زندگیشه اینه نده ما چون ما حرف گفتنی نگودیم فقط توی طریق چه یه تصمیم بگیریم یا بوسی با او آقا چه زندگی کنی یا قشنگ چه بیو بشی طلاق برسی او فکر کار کن زندگی خود رو بکن بعد بسی دیگه نه دیگه نگوید کجا؟ چرا؟ بچه وای نمیسیم اینجا لینا خانم بگو دست بر درد دوام سر درنک غذا خوردی؟ لینا جورابات چه رنگیه؟ نارنجی نارنجی سفید رنگی سفید آفرین پیرنت چه رنگیه؟ بابایش نه پیرنت صورتی صورتی شلوار چه رنگیه؟ بابایی آفرین کفشت چه دست رنگیه؟ بزنیم براش سفید قرمز اینجاش کجاش؟ اینجا قرمز اینجای سفیده ماما کجاش؟ مشکی قرمز مشکی ولی نه مشکیه مشکی فقط این خطا جورابات چه رنگیه؟ آب نارنجی آبی نارنجی بعد ماکان بلده دخترم بلد نیست ماکان میگه چی؟ میگه جورابا نارنجیه کفش من بلده شلوار چه رنگیه؟ بابایی آفرین
همه چی نگاه قهوه‌ای نه گفت قهوه‌ای. بابا خود تصمیم خودت بگه. این پیره نره باش نگام چه؟ باش خیلی خوش آمد. قربون سلامش برو بابا. خداحافظ. خدا نگهدارت. برو بابا بین. ولی تصمیم خودت با قطعی بگه دیگه. بابا. چشم برم وایسا مامان بیاد. مامان پاتون برم قربون. چشم. مدد بازی مدد بازی دینا مامانی بیو عشقو پاد درد اومد بمیرم برام. مامانی اینا رو تمیز میکنه. جان دلت برای بابا ایدی تنگ شده؟ بابا ایدی دیگه رفته بر نمیگرده. یکم مامان اذیت میکرد. اگه چی کار میکرد؟ ها؟ اگه چی کار میکرد؟ با دایی علی؟ ما اومده بود خونه‌مون، دایی علی رو دید، بعد با هم دیگه بحثشون شد. بعد مامان از دست ناراحت شد. میگی چی کار کنم من؟ ها؟ بابا ایدی رفت کجا؟ بابا ایدی رفته خونه‌شون مامان. خونه خودشون. در باز نکنی رو هیچ غریبه ای مامان باشه؟ همیشه باید تعقیب باشه. چی داری گفتم؟ مامان فاطمه. من چی نیایی داخل؟ ها؟ چی نیایی داخل؟ کی نیاد داخل؟ اه. کلا هیچ کس نباید مامان بیاد داخل. خب؟ بابا ایدی رفت کجا؟ کیه؟ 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 امیری چی کنی؟ مادر باز نکنم سیش که ایدی بره بیشتر از یه نخوام اذیت کن نخواهتم ای با باز نکنم دارم خواهش نکن مولدت تو نمیستیم نه این زندگی که دارم باطی کنم چته؟ بینا مردم ته در همسری گم برم باز کنه خوابه که ستوری نی. نه حرفش شد. خوبی؟ سلام خوبی دینا خانم؟ چه بابا؟ چه بخلا؟ قربونش برم کجا بودی بابا؟ لینا بس بده قربونت برم چرا زهنی نزدی به؟ ها؟ مامانی نزاشت؟ قربونش برم بش بریم داخل فاطمه خوبی؟ چه خبر؟ بشی یه لحظه پیو یه دقیقه پیو کار دارم هم صحبت چته؟ با او آب روزی که درآورد سرم گیو موتوری جلو گیو آب رو آورده علایگی گیوی رو بیام کنم یه دقیقه بیو به صدا نره بیرون یه لحظه آروم صحبت باش این خواستی صدام نره سرم او روزی کاره کرده نه الان اشتباه کردم معذرتی خواهم اشتباه کردم
معذرتی خواهم ببخش. اشتباه کردم. به قول علی اگه صبح گیاه بزرگن که نشناسش بیایی رو چه بکنم؟ چطور ثابت کنم که او گیاه؟ دونستم اون احمد داره زنگ سر گوشی ما. سچی رو بیشه و اصلا شمارش ایدونت خود برو پیگیر شو بود. سچی مو پیگیر شوام تو خود پیگیری بود کیه که خواست زندگی کنه نابود کنه برای وکیل ما خوشناسی برای ته وکیلا و کیه بگو مفرستانت ها دلیل نیا و ایدی ما هم دارستی زندگی زحمت کشم ما همین زندگی رو دوست دارم من یابو مثلا دارم بگم ها امروز عروسی کنم صبح تلاقیستونم معذرتی خواهم حرف میاره بزنم نه بگم چه کار درستی خواهم میدونم انجام نه سرنه چند جلسه خواهم ته روانشناسی نه برم با وکیلتان صحبتی کنم شما رو نیدم شما با یه مای زنگ زنه بده بیرای گو بابا اینه اتمام حجت هم با ایدی چیچه؟ یا باش تلاقیستونه یا ایشینی یا اگه موندیده بود که اگه یه اتفاقی طوری وسط ما پشت نیستیم الان اون طرف نمیگیرم از طرف اون آدم میگیرم من الان باید چه بکنم؟ نه اشتباه بشو گوی چه؟ بابا نزد تو گم چه گم خواهم جدا بگم الان هم سر حرف مثل باید جدا بگم خواهش کنم بس کنم اشتباه کنم ما معذرت بعضی وقتا بسستم پسند سانه اصلا نمیتونی ما هم تنه دوست دارم هم لیران اصلا یه 2 روز لیران نیم دوش دارم نمیش ایقا اعصابم خورد ایقا درگیر شد که چی کنه نه بلا ایدی ما هم زندگی ما دوست دارم آخرین بار یه فرصت دادم ولی که هر کی زنگ میزنه بخوایی دوباره بیایی هی بگی نام نیستی ایره نره اوره نره ناره خواهی بینی اگه بخوام فرصت درسته بام یعنی دارم زندگی خواهم نابود کنم یعنی دامینا پشت کنه و بوم پشت کنه گیام پشت کنه چون دی خواهی دوش خیلی ناراحتیه میدونم حالت باز تصمیم با خودت اگر ایبینی نیتری هیچ شکایی بیان تا بینی که نه تنه بخیر ما میسن فکرم همیدم روانشناس بزنم چکن تا جلس هم این پروفیز شماره شهرم میدونم و همون وکیله یه شکار نامعریش درمتی میکنم ما خواهم زندگی خیلی دوست دارم اینطور نیستی که ما بخوام بیخیال زندگی ما هم تنه حمله نه این زندگی خیلی خواهم حاضرم نیستم از ازش امیدوارم بخشیم هیچ قصد قرضی هم ناشم از جایی ده از کسی دیگه دارم در بشم بخش نه قربونت برم امتحان شدی؟ آره؟